اه، میتونین شما خودتون رو معرفی کنین؟ من آرش لاهوتی هستم، کارگردان فیلم راننده و روبا. Je suis Arash Laouti, le réalisateur de film euh, Le camionneur et le renard. چطوری سوژه این فیلم به ذهنتون رسید؟ Quelle était l'idée de départ de votre film? من سالها پیش، در حدود 6-7 سال پیش، وقتی دانشجو رشته فیلمسازی بودم، یه روز در واقع سر یکی از کلاسامون یکی از فیلم‌های سوژه فیلم الانم، یعنی آقای فلاورجانی رو خیلی اتفاقی سر کلاس یکی پخش کرد و این برای من خیلی جالب بود، ولی هیچ وقت فکر نمی کردم که 5-6 سال بعد خود آقای فلاورجانی خودش در واقع سوژه فیلم من میشه. سالها گذشت و این احساس در درون من بود تا اینکه بالاخره تصمیم گرفتم که برم سراغ ایشون و ازشون فیلم درست بکنم. Il y a quelques années, quand j'étais étudiant de cinéma, de la réalisation, j'avais vu, on nous a projeté le film de Monsieur Falavarjani, qui était un film assez étrange. Je ne pensais absolument pas qu'un jour, dans, ce personnage allait devenir le sujet de mon prochain film. Après 6 ans, j'ai finalement décidé de le contacter pour, pour faire ce film. با چه چالش‌های فرهنگی اخلاقی و زیبایی شناسی در موقع کارگردانی فیلمتون مواجه شدید؟ Quels ont été les défis éthiques et esthétiques affrontés? ساختن این فیلم برای من در واقع سخت‌ترین کاری بود که توی زندگیم انجام دادم، به خاطر اینکه اساساً خیلی مشکل فیلم سازی خودش کار خیلی مشکلیه، ولی وقتی که تو داری یه فیلم از زندگی یه فیلمساز درست میکنی، این مشکلات 2 برابر میشه. این از یه بعد قضیه است. بعد دیگه قضیه اینه که به خاطر اینکه کاراکتر فیلم من در واقع توی آسایشگاه روانی بستری بود و مدت‌ها بود، یعنی مدت 3 سال خرده‌ای بود که کار فیلمسازی رو گذاشته بود کنار به خاطر اینکه افسردگی شدید داشت. این کار خیلی مشکل می‌کرد و من از صمیم قلب خوشحالم که این فیلم باعث شد که ایشون از آسایشگاه روانی به بیرون بیاد و دوباره فعالیتاشو از سر بگیره، کار فیلمسازیشو از سر بگیره و این رو فکر میکنم که اساساً سینما به خاطر همین به وجود اومده، یعنی به وجود اومده که نمیدونم یه جورایی حال آدما رو خوب بکنه، ولی چیزی که هست اینه که این احساسی رو که دارم به خاطر اینکه فیلم باعث شده که ایشون حالش بهتر بشه و دوباره برگرده به فیلم سازی، خوشحالیم رو در واقع اصلا وصل نشدنیه خیلی زیاد. Le réaliser un film, c'est déjà assez difficile, et dans la réalisation de ce film, j'ai eu quelques défis à relever. Une des choses les plus difficiles, c'est de faire un film sur un autre cinéaste. Et de notre côté, mon personnage principal était hospitalisé dans un hôpital psychiatrique, ayant une dépression assez grave, étant maniaco-dépressif. Et ça faisait déjà 3 ans et demi qu'il qu'il ne réalisait plus aucun film. Le fait de commencer ce documentaire a fait qu'il a pu sortir de l'hôpital et reprendre de nouveau son métier de réalisation.
Et je suis profondément contente parce que je pense que le cinéma ne sert qu'à ça, c'est-à-dire que quelque part le cinéma sert que les gens se sentent mieux, que ça soit une forme de guérison. Et un de mes sentiments les plus profonds, c'est que ce personnage a pu reprendre son travail de réalisateur. به چه دلیل شما فیلمساز شدید؟ Pourquoi êtes-vous cinéaste؟ نمیدونم، فکر میکنم این عجیب ترین سوالیه که میشه از یه فیلمساز پرسید، به خاطر اینکه نمیدونم حتما باید دلیل خاصی داشته باشه، ولی نمیتونم واقعا توضیح بدم که چرا این اتفاق افتاده برام، ولی میدونم که به خاطر اینکه من از گذشته خیلی به شدت علاقه‌مند به فیلم مستند بودم و وقتی خودم شروع کردم فیلم سازی رو، خیلی برام دنیای خیلی عجیبی اومد، این که خیلی دنیای بیواسطه ایه و تو میتونی با یه واقعیتی رو با یه صداقت خیلی زیادی به وسیله سینمای مستند برای مردم بتونی درست بکنی و پخش بکنی و فکر میکنم که این کاریه که با دنیا عوضش نمی کنم، به خاطر اینکه تمام زندگی منو تشکیل میده و خیلی خیلی دوستش دارم. C'est une question très étrange. Je pense que c'est la question des plus étranges qu'on m'a posée. Je ne sais pas comment répondre à cette question. Ce que je sais, c'est que j'étais toujours très intéressée par le cinéma documentaire. Ce que c'est que j'étais toujours très intéressée de visionner des films documentaires, et c'est une monde qui nous met en rapport avec la vérité des personnages. Et on peut montrer la vérité avec beaucoup de conscience et de le montrer au spectateur. Et c'est quelque chose qui fait partie de ma vie, qui a entièrement fait partie de moi et que je ne veux pas du tout changer dans ma vie. Thank you. Merci.